سریال ونزدی، اولین سریال جدی کارگردانی تیم برتون، اونقدر معروف و محبوبه و ازش صحبت شده که لازم نیست توضیح خاصی در موردش بدم. فصل اول ونزدی 1 میلیارد و 200 میلیون ساعت تو خود نتفلیکس دیده شده و تبدیل شده به سومین سریال پربازدید کل دوران فعالیت نتفلیکس. فعلا شماره 1 فصل اول اسکوید گیمه، شماره 2 هم فصل 4 استرنجر تینگز. من الان به خود سریال و اون چیزایی که توش دیدیم کار ندارم. میخوام در مورد اون چیزایی که توی سریال شنیدیم باهاتون صحبت بکنم. واسه اینکه کارمونم راحت‌تر بشه، کل حرفامو توی 2 تا ویدیو بهتون میگم. اینطوری که توی این ویدیویی که الان دارین میبینین تک تک آهنگایی که از آرتیستای مختلف تو کل سریال ازشون استفاده شده رو بهتون معرفی میکنم. توی یه ویدیوی دیگه هم بهتون میگم که اوریجینال اسکور و موسیقی متن و تم سانگ سریال رو کی ساخته، از کجا آمده، چطوری با تیم برتون همکار شد و موسیقی ونزدی رو چطوری درست کرده. سلام، من بردیا برجسته نژادم. اینجا کانال پادکست آلبومه. توی این ویدیو قراره همه آهنگای غیر اوریجینالی که توی کل 8 قسمت فصل اول سریال ونزدی توی سکانس‌های مختلف ازشون استفاده شده رو به ترتیب بهتون معرفی بکنم. فقط اینکه حواستون باشه خیلی از چیزای سریال اینجا اسپویل میشه. پس اگه هنوز ونزدی رو ندیدین و میخواین که بعداً ببینینش و براتونم مهمه که چیزی لو نره، ویدیو رو قطع کنین، بذارین بعداً که سریال رو دیدین بیاین سراغش. طبیعتاً سر قانون کپی رایت سفت و سخت یوتیوب نمیتونم از خود آهنگ و چیزی اینجا واسهتون بذارم، اما هم بهتون دقیق میگم که کجای سریال آهنگ پخش میشه، همین که لینک یوتیوب آهنگا رو میذارم توی دیسکریپشن که اگه خواستین کاملشون رو برین خودتون گوش کنین. بریم دیگه ببینیم از چه آهنگایی توی کجاهای فصل اول سریال ونزدی استفاده شده. آهنگ اول، قسمت اول، استخر مدرسه. موقعی که ونزدی میفهمه بولیای مدرسه داداشش پاگزلی رو اذیت کردن، با 2 تا کیسه ماهی پیرانا میره کنار استخر مدرسه که پسر انتقام بگیره. اینجا آهنگ نون ژونو ریگرتریه رو میشنویم که 100% دارم اشتباه تلفظش میکنم. یه آهنگ فرانسوی معروف واسه سال 1960 از اسطوره آواز فرانسه ادیث پیاف. این آهنگو شارل دومو که خودش خوانندم هست ساخته، لیریکسش رو هم میشل ووکر نوشته. ادیث پیاف هم که اجراش کرده. آهنگ واسه آلبوم خاصی هم نیست. اصولاً پیاف کاراشو سینگل به سینگل منتشر میکرد. به اون صورت تا موقعی که زنده بود آلبوم مشخصی توی کاراش نداشت. پیاف این آهنگ رو که یکی از موفق ترین آهنگاش هم هست تقدیم کرده به ارتش خارجی فرانسه که اون موقع داشتن توی الجزایر می جنگیدن. معنی اسم آهنگم میشه نه، افسوس هیچی رو نمیخورم. آهنگ دوم، قسمت اول، به سمت مدرسه نورمور. ونزدی با مامان و بابا و برادرش یعنی مورتیشا و گومز و پاگزلی توی ماشینن. خدمتکارشون لرچ هم پشت فرمونه. دارن ونزدی رو واسه اولین بار میبرن مدرسه نورمور. اینجا از رادیوی ماشین یه آهنگ پخش میشه که مورتیشا و گومز هم باهاش میخونن. آهنگ این دریمز از ستاره پر احساس موسیقی راکن رول روی اوربیسن از آلبوم این دریمز واسه سال 1963. کلا آهنگای اوربیسن از نظر ساختار و رنج آواز واسه زمان خودش خیلی خاص بوده که آهنگ این دریمز هم یکی از معروف تریناشونه. آهنگ سوم، قسمت اول، اولین شب ونزدی توی نورمور. شب اولی که ونزدی توی مدرسه نورموره، توی اتاق مشترکش با اینت براش خط و نشون میکشه که رو اعصاب من نرو. اینت واسه لجبازی یه آهنگی رو پلی میکنه و شروع میکنه باش رقصیدن. آهنگ Can't Stop از هنرمند اهل کره جنوبی ریدم کینگ. این آهنگ اولین بار که پخش شد توی یه لایو طولانی واسه کانال یوتیوب WKBRL بود. از این آهنگ کیپاپ خوشحالاست که قشنگ کاراکتر رنگی پنگی اینت رو نشون میده. آهنگ چهارم، قسمت اول، داستان نوشتن ونزدی و پیدا کردن تینگ. ونزدی توی اتاقش نشسته پشت ماشین تحریر داره داستانش رو تایپ میکنه که یهو میفهمه تینگ یعنی همون دسته یواشکی داره میپادش. اینجا توی بک‌گراند داره آهنگ لا یورونا از اسطوره موسیقی مکزیک چاولا وارگس پخش میشه از معروف ترین آلبومش به همین اسم لا یورونا واسه سال 1994. فوق العاده است این آهنگ. معلومم نیست کی ساختش، یه آهنگ فولک قدیمیه. لا یورونا یعنی زن گریان که توی افسانه‌های فولکلور مکزیک روح یه زنیه که شوهرش بهش خیانت میکنه، واسه اینکه ازش انتقام بگیره بچه‌هاشونو میبره دم رودخونه غرق میکنه. بعد که خودش میمیره روح سرگردانش تا ابد کنار رودخونه دنبال بچه‌هاش میگرده.
اجرای وارگس از این آهنگ جز معروف‌ترین اجراهای این آهنگه. آهنگ پنجم، قسمت اول، چلو زدن ونزدی روی پشت بوم. یکی از معروف‌ترین سکانس‌های کل سریال ونزدی اونجایی که ونزدی روی پشت بوم مدرسه که یه جورایی میشه تراس اتاقشون داره یه آهنگی رو با چلو میزنه. چیزی که میزنه یه کاور جذاب اینسترومنتال با چلو از آهنگ معروف Paint It Black از گروه انگلیسی رولینگ استونز واسه سال 1966. نسخه اصلی آهنگ راک تأثیر گرفته از موسیقی شرقی مخصوصا هندیه که هر 5 تا عضو گروه با همدیگه ساختنش. برایان جونز با سیتار همینطوری الکی داشته یه چیزی رو میزده، روی همون بقیه میان کاملش میکنن. منتها معلوم نیست رو چه حسابی آهنگ فقط کردیت شده به میک جگر خواننده و کیت ریچارد گیتاریست. رولینگ استونز این آهنگو سینگل منتشر کرد که بعداً گذاشتش توی نسخه آمریکایی آلبوم افترمث، یعنی توی نسخه انگلیسی آلبوم نیستش. توی سریال جنا اورتگا که نقش ونزدی رو بازی میکنه واسه در اومدن این سکانس واسه 2 ماه هفته 2 جلسه رفته کلاس چلو. طبیعتا نه واسه اینکه بتونه آهنگو بزنه، واسه اینکه بتونه ادای زدنش رو درست در بیاره. یعنی اینی که تو سریال میشنویم و نوازنده حرفه‌ای زده، نه خود اورتگا. یه نکته جالبی هم هست ولی اینجا اینکه اون چیزی که ما داریم میشنویم حرکت دست اورتگا هم باش هماهنگه، Paint It Black رولینگ استونزه. منتها کاغذ نوتی که جلوی اورتگا روی استنده سویت چلوی شماره 1 باخه. اورتگا ساز زدن رو با همین آهنگ باخ تمرین کرده اصلا. توی سوشال مدیاش هم عکس و ویدیو از تمریناش با همین آهنگ گذاشته. احتمالاً سر همین این کار رو کرده. اینا قسمت اول. بریم قسمت دوم. آهنگ ششم، قسمت دوم، تمرین گروه کور مدرسه. ونزدی داره توی مدرسه میچرخه ببینه تو کدوم یکی از گروه ها میتونه عضو بشه. میره با بیانکا که رئیس گروه کور مدرسه است حرف میزنه که اونم قبولش نمیکنه. ونزدی که میره بچه‌ها آهنگ Don't Worry Be Happy از بابی مکفرین رو تمرین میکنن. آکاپلا هم اجراش میکنن. این آهنگ معروف ترین کار کل دوران فعالیت بابی مکفرینه، از 4مین آلبومش به اسم Simple Pleasure واسه سال 1988 که اتفاقا خودش هم آکاپلا اجراش کرده. آکاپلا به موزیکی میگن که ساز توش نیست، با دهن و ضربه زدن به بدن و فقط آواز موزیک رو در میارن. اینم بگم که آهنگ Don't Worry Be Happy اولین آهنگ آکاپلای تاریخ موسیقیه که تونسته توی بیلبورد بشه رتبه اول چارت. قسمت دوم همین یه دونه آهنگو داشت. بریم قسمت سوم. آهنگ هفتم، قسمت سوم، ونزدی و مجسمه کرکستون. توی اون برنامه‌ای که بچهای مدرسه میرن تو شهر، قبل از اینکه مراسم رونمایی مجسمه کرکستون شروع بشه، ونزدی چلو به دست از کنار مجسمه رد میشه و به تینگ میفهمونه که مجسمه رو آتیش بزنه. پشت صحبت‌های ونزدی آهنگ اسپیس سانگ از گروه دریم پاپ آمریکایی بیچ هاوس داره پخش میشه از آلبوم دپرشن چری واسه سال 2015. اسپیس سانگ آهنگ خاصی نبود هیچ وقت تا اینکه 6 سال بعد از انتشارش تو سال 2021 یهو توی تیک تاک وایرال شد. میذاشتنش روی این ویدیوها که مثلا میخوان نشون بدن چقدر شرایط دراماتیکه. روی حدود 200,000 تا ویدیو گذاشتنش اونجا. سر همین موضوع تا سپتامبر 2022 این آهنگ حدود 500 میلیون بار توی اسپاتیفای شنیده شد. بعدم که سریال ونزدی آمار شنیده شدنش رو دوباره برد بالا و 41% رشد کرد و حالا شده یکی از آهنگای معروف بیچ هاوس. آهنگ هشتم، قسمت سوم، اجرای گروه موسیقی توی مراسم شهر. توی مراسم رونمایی مجسمه کرکستون، شهردار که سخنرانیش تموم میشه، گروه مارشی که ونزدی هم جزوشونه یه آهنگی رو میزنه که یه اجرای شلخته از آهنگ معروف Don't Stop از گروه فلیتوود مکه از موفق ترین آلبومشون رومرز واسه سال 1977. این آهنگ خواننده و کیبوردیست گروه کریستین مکوی نوشته که همین چند ماه پیشم از دنیا رفت. در مورد احساساتش بعد از طلاق از همسرش جان مکوی که بیسیست همین گروه فلیتوود مک بود. ژانر نسخه اصلی پاپ راکه که توی سریال گروه مارش داره به همون سبک مارچ میزنتش. آهنگ نهم، قسمت سوم، آتیش گرفتن مجسمه کرکستون. همینطوری که گروه مارش داره دونت استاپ فلیتوود مک رو میزنه، مجسمه کرکستون منفجر میشه و همه به جز ونزدی فرار میکنن. درست همینجا دونت استاپ فید میشه توی آهنگ دیگه که ونزدی داره تنهایی با چلو میزنه که البته میدونیم جنا اورتگا داره ادای زدنش رو در میاره. چیزی که میشنویم
موومان سوم کنچرتوی شماره 4 در فامینور معروف به زمستان از 4 فصل آنتونیو ویوالدی واسه سال 1725. یعنی یکی از معروفترین و محبوبترین کارهای ویوالدی و کلا موسیقی دوره باروک. اینم یکی دیگه از سکانس‌های شاخص سریاله که هم تیم برتون فوق‌العاده درش آورده، هم جن اورتگا عالی بازی کرده. آهنگ دهم، قسمت سوم، صحبت‌های ونزدی توی آخرای قسمت. آخر قسمت سوم که ونزدی داره حرف میزنه و کاراکترهای سریالو میبینیم که هر کدوم تو چه حالین، یه آهنگ آشنا رو میشنویم. Nothing Else Matters از گروه آمریکایی متالیکا از بلک آلبوم واسه سال 1991. منتها اینی که میشنویم نسخه کاور گروه فنلاندی آپوکالیپتیکاس که یکی از ترک‌های دومین آلبومشون اینکوزیشن سیمفونی واسه سال 1998. آپوکالیپتیکا اوایلی که کارشو شروع کرد 4 تا نوازنده چلو بودن که یه تریبیوت بند بودن، فقط آهنگای متالیکا رو کاور میکردن که بعدن آهنگای آرتیستای دیگر رو هم کاور کردن و از سومین آلبومشون به بعد دیگه رو آهنگای خودشون کار کردن. آهنگ که عالیه، اجرای آپوکالیپتیکام که عالیه، توی سریالم عالی نشسته روی تصویر. اینم قسمت سوم. بریم قسمت چهارم. آهنگ 11 قسمت 4 ونزدی و برد تحقیقاتش. ونزدی توی اتاقش داره روی این بوردا که توی فیلم‌ها نشون میده چیز میزنن بهش که یه معمایی رو مثلا حل کنن، عکس میچسبونه که بعدش اینت میاد توی اتاق و با هم دیگه حرف میزنن. اینجا ونزدی داره آهنگ تیرا ریکا از هنرمند پورتوریکویی کارمیتا هیمنز رو گوش میده از آلبوم هم اسم با خود خواننده کارمیتا هیمنز واسه سال 1961. آهنگ رو رامون یوسرا نوشته که یه ساکسوفونیست موسیقی جاز پورتوریکویی بوده. این آهنگ هم یکی از معروف‌ترین آهنگای هیمنزه. کلا ونزدی اکثر وقتا موسیقی لاتین گوش میده تو سریال که میشه یه جورایی ربطش داد به اینکه اصالتش برمیگرده به مکزیک. مامان بابای خود جن اورتگا هم البته مکزیکی هن. آهنگ 12 قسمت 4 ابتدای مراسم رقص مدرسه. توی برنامه رقص مدرسه همون اولش که نشون میده بچه‌ها دارن میرن توی سالن، دیجی داره آهنگ It's a Shame از RAC رو پخش میکنه از آلبوم ایگو واسه سال 2017. RAC یه آرتیست پرتغالی آمریکاییه که یه سری آلبوم داره، منتها بیشتر واسه ریمیکس کردن آهنگای بقیه معروفه. RAC اصلا میشه مخفف ریمیکس آرتیست کلکتیو. خواننده هم که این آهنگو میخونه یه خانومیه به اسم پینک فدرز که آرتیست خاصی نیست، همسر خود RACه. آهنگ 13 قسمت 4 اواسط مراسم رقص مدرسه. وسطای مراسم رقص مدرسه اونجایی که اینت داره با لوکس حرف میزنه که دارن در مورد مجسمه یخی با هم صحبت میکنن، یتی دیجی آهنگ The Beginning از گروه سینت پاپ آمریکایی ماگدالنا بی رو پخش میکنه از آلبوم Mercurial World واسه سال 2021. اینا فعلا همین یه دونه آلبومو دارن که اتفاقا آلبوم خوبی هم هست. اسمش رو تو اکثر لیستای معروف بهترین آلبومای سال 2021 میشه دید. آهنگ 14 قسمت 4 رقص ونزدی. معروف ترین سکانس کل سریال جاییه که ونزدی توی مراسم رقص مدرسه تنهایی میرقصه با آهنگ گوگوماک از گروه پانک راک آمریکایی The Cramps از آلبوم سایکدلیک جانگل واسه سال 1981 که البته اوریجینال نیست، کاور آهنگ یه آرتیستیه به اسم رانی کوک واسه سال 1962. اول قرار بودش که یه طراح رقص بیاد چند روز با جن اورتگا کار بکنه که بتونن این سکانس رو در بیارن. منتها اورتگا به تیم برتون میگه که خودش میتونه رقص رو طراحی بکنه، لازم نیست کسی دیگه بیاد. 2 روز مونده به فیلم برداری، تیم برتون میاد میگه که از رقص چه خبر؟ طراحیش کردی؟ اورتگا میگه که آره دیگه آخرشه. دروغ میگفت ولی هیچ کاری نکرده بود. اونقدر اون هفته درگیر تمرین چلو بود که نرسیده بود اصلا به رقص فکر کنه. 2 روز نخوابید، نشست همینطوری ویدیوی رقص دید، چیزایی که با فاز کاراکتر ونزدی جور باشه. از گروه سوزی اند بنشیز، از رقص دنیس لوان توی فیلم کارنیکو، از رقص جوانای گاتیک دهه 80 توی کلاب، از رقص لن لاویچ، از رقص نینا هاگن، از رقص لیزا لورینگ، یعنی اولین دختری که نقش ونزدی رو توی سریال ادمز فامیلی بازی کرده بود. چند بار هر کدومو دید، تیکه‌های جالبشون رو در آورد و تمرین کرد و آخرش رسید به همین رقصی که توی سریال می‌بینیم. که اتفاقا سر فیلم برداریش هم خیلی اذیت شد. کرونا گرفته بود، یکم فیلم می‌گرفتن، قطع می‌کردن، می‌بستنش به دارو، دوباره فیلم برداری می‌کردن.
بعد از اینکه سریال پخش شد، این سکانس و این رقص و طبیعتاً این آهنگ خیلی معروف شدن، طوری که توی اسپاتیفای شنیده شدن آهنگ گوگوماک 9500% رشد کرد. منتها یه چیزی که جالبه اینی که معلوم نیست از کجا و چطوری اکثر ویدیوهایی که توی سوشال مدیا از این رقص پخش شده یا خیلی شبیهش رقصیدن، به جای اینکه آهنگ گوگوماک روی رقصه باشه، آهنگ بلادی مری لیدی گاگا رو گذاشتن روش. یعنی کلا این رقصه با بلادی مری وایرال شد، نه با گوگوماک. اونقدر که خود لیدی گاگا هم یه ویدیو گذاشت توی تیک تاکش که سعی میکرد با همین آهنگ بلادی مری ادای رقص ونزدی رو در بیاره. جالب اینه که آمار شنیده شدن آهنگ لیدی گاگا توی اسپاتیفای بدون اینکه اصلا تو خود سریال باشه، سر همین موضوع 415% رشد داشت. کلا این از اون سکانساست که آدم دوست داره هی برگرده دوباره ببینتش. آهنگ 15 قسمت 4 انتهای مراسم رقص. آخر مراسم که میشه، دیجی یه آهنگ میذاره و همه میان وسط و شاد و خوشحال شروع میکنن باش رقصیدن. قبل از اینکه لوکس و دوستاش رنگ قرمز بریزن رو سر بچه‌ها و برنامه رو خراب بکنن. اینجا آهنگ فیزیکال از آرتیست آلبانیایی آمریکایی موسیقی دنس پاپ یعنی دوا لیپا پخش میشه از آلبوم فیوچر نوستالژیا واسه سال 2020. این آهنگو دوا لیپا با چند نفر دیگه با هم دیگه ساختن. واسه ساختنش هم از موسیقی دهه 80 و فیلم فلش دنس تاثیر گرفتن. فیزیکال جزو کارهای خوب و موفق دوا لیپاست. توی خیلی از لیستای بهترین آهنگای سال 2020 هم میشه اسمشو دید. آهنگ 16 قسمت 4 بارون قرمز تو مراسم رقص. آخرای مراسم رقص بچه‌ها دارن با آهنگ فیزیکال دوا لیپا میرقصن که لوکس و رفقاش احتمالاً تحت تاثیر فیلم کری برنامه رو خراب میکنن، رنگ قرمز میریزن رو سر بچه‌ها، هم جیغ زنان فرار میکنن. اینجا آهنگ لاماما مورتا از اپرای آندره شنی اثر اومبرتو جوردانو واسه سال 1896 پخش میشه. اینی که توی سریال میشنویم و خواننده سوپرانوی اتریشی آنا نترپکو اجرا کرده. اینم قسمت 4. قسمت 5 چیزی نداره. بریم قسمت 6. آهنگ 17 قسمت 6 زیویر در حال نقاشی. زیویر داره عصبانی توی کابینش نقاشی میکشه، رنگ میپاشه رو بوم. ونزدی میاد تو و نقاشی اون دروازه رو بهش نشون میده، ازش کمک میخواد. زیویر اینجا داره آهنگ شوری شورا از گروه آلترناتیو راک آمریکایی بلاند رد هد رو گوش میده از آلبوم بلاند رد هد واسه سال 1994. این آهنگ هم به اون صورت چیز خاصی بین آهنگای این گروه نبود هیچ وقت. منتها بعد از پخش ونزدی آمار شنیده شدنش حدود 18 برابر شد. آهنگ 18 قسمت 6 نقاشی ونزدی. تو همون سکانسی که زیویر توی کابینه و ونزدی میاد پیشش، دوتایی دارن صحبت میکنن که ونزدی میفهمه زیویر نقاشیشو کشیده که داره چلو میزنه. زیویر دستشو جلوی بوم تکون میده، نقاشی زنده میشه، یه آهنگی رو میزنه. اینی که ونزدی توی تابلو میزنه یه تیکه از چلو کنچرتوی ادوارد الگار واسه سال 1919. چلو کنچرتو تقریبا آخرین کار شاخص الگاره که بعد از جنگ جهانی دوم نوشتتش. آهنگ 19 قسمت 6 پیدا کردن جعبه موسیقی. ونزدی و اینه توی یکی از اتاقای خونه خرابهه که اتاق مرتب و معلومه یکی داره توش زندگی میکنه، یه میوزیک باکس پیدا میکنن که روش نوشته LG. از موزیک باکس یه آهنگی پخش میشه که یه تیکه از قطعه آکواریوم از سویت The Carnival of the Animals از کارای کامی سنسانسه. سنسانس این مجموعه رو تو سال 1886 نوشته بوده. چند تا اجرای خصوصی هم داشته ازش اون موقع. منتها وصیت میکنه که فقط وقتی مردش اجازه دارن عمومی منتشرش بکنن. در نتیجه سویت The Carnival of the Animals با 36 سال تأخیر تو سال 1922 بعد از مرگ سنسان منتشر میشه. اینم از قسمت 6. بریم قسمت 7. آهنگ 20 قسمت 7 مراسم خاکسپاری شهردار. شروع قسمت 7 با مراسم خاکسپاری شهرداره. آدمای شهر و بچهای مدرسه و اکثر کاراکترهای سریال بالا سر تابوت زیر بارون توی فضای غمگین و سرد واسطادن. اینجا آهنگ If I Be Wrong از ولف لارسن رو میشنویم که یکی از ترک های تنها آلبومش Quiet at the Kitchen Door واسه سال 2011 است. یه آهنگ فوق‌العاده با یه لیریکس قوی و پرمفهوم که تا قبل از ونزدی ناشناخته مونده بود، اما حالا فقط توی اسپاتیفای حدود 10 میلیون بار شنیده شده.
آهنگ 21 قسمت 7 ونزدی توی اتاق. ونزدی یه صفحه میذاره روی ریکورد پلیرش، میشونه پشت ماشین تحریر که داستانشو تایپ کنه که وسطش از توی کشوی میزش میوزیک باکسی که تو اون خونه متروکه پیدا کرده بود و در میاره باش ور میره. آهنگی که اینجا میشنویم نوسین شماره 1 از اریک ساتی واسه سال 1893 که ساتی در اصل واسه پیانو نوشتش. اینی که ما اینجا توی این سریال میشنویم اجرای این آهنگ با گیتاره که دامینیک لوک مارستن جانسون زده توی آلبوم رومانتیک کلاسیکال گیتار تو سال 2013 منتشرش کرده. آهنگ 22 قسمت 7 فیلم دیدن ونزدی با تایلر واسه دیت اولشون ونزدی میبره توی مقبره کرکستون که سورپرایزش بکنه. بساط پیکنیک چیده و چراغونی کرده و ونزدی که میاد بهش میگه که فیلم ترسناک میخوام برات بذارم. بعد رو پرده تیتراژ یه فیلمی رو میبینیم با یه موزیک تینیجری. آهنگ پرفکت دی از هوکو واسه آلبوم موسیقی فیلم لیگالی بلاند که سال 2001 منتشر شده، یعنی همین فیلمی که تایلر میذاره. نقش اصلی فیلم رو ریس ویترسپون بازی میکنه. فیلم معروفی هم هست، از این کمدی رومنس‌های خوشحاله که به قول تایلر واسه ونزدی فیلم ترسناک به حساب میاد. اینم هفتم. بریم سراغ قسمت 8 که فقط یه دونه آهنگ خیلی آشنا اونجا داریم. آهنگ 23 قسمت 8 تماس یوجین با ایند و ایجکس توی اتاقن، فضام رمانتیکه که یوجین از بیمارستان زنگ میزنه که از ایند بپرسه ونزدی کجاست. رینگتون گوشی ایند یکی از آشناترین آهنگای کلاسیکه، فلایت آف د بامبلبی از آهنگساز روسی نیکولای ریمسکی کورساکوف واسه سال 1900 که برای اپرای افسانه تزار سالتان نوشتتش. آشنا بودنش هم بیشتر سر اینه که روی کارتون هاچ زنبور عسل گذاشته بودنش. یوجین چون تو مدرسه زنبور داره واسه همین ایند رینگتون اختصاصی یوجین رو گذاشته فلایت آف د بامبلبی. ممنون که این ویدیو رو دیدین. توی این ویدیو همه آهنگای همه قسمت‌های فصل اول سریال ونزدی رو بهتون معرفی کردم. اما صحبتمون تمام نشده. توی یه ویدیوی دیگه از اوریجینال اسکور و موسیقی متن خود سریال بهتون میگم که سازندش کیه، سابقش چیه، چطوری با تیم برتون آشنا شد و چقدر باش کار کرده و اینکه چطوری موسیقی متن سریال ونزدی رو ساخته. من بردیا برجسته نژادم، اینجا کانال پادکست آلبومه. اگه ویدیوها براتون جالبه هم میتونین ویدیوها رو لایک کنین، هم که دیدنشون رو به بقیه پیشنهاد بدین. کامنت هم بذارین و بگین که نظرتون در مورد سریال و موزیکاش چی بوده. واسه اینکه راحت‌تر هم بتونین کانال رو دنبال بکنین، هم سابسکرایبش بکنین، هم که زنگوله رو بزنین که اگه ویدیوی جدیدی اومد خودش خبرتون بکنه. عالی باشین. فعلا خداحافظ.